تا حالا شده چهره بکشی و اصلا شبیه مدلت نشه؟ شاید یکی از این 5 تا اشتباه ساده رو میکنی. فقط قبلش این ویدیو رو لایک بکن. کانالم اگه دنبال نمی کنی حتما دنبالش کن با زدن دکمه سابسکرایب و اون زنگوله بغلش هم بزن. اشتباه اول اینه که کلا جای چشم‌ها رو شما اشتباه میکشید. خب تناسبات درست رو ندارن. میدونید وقتی که چشم جایگاهش توی صورت درست نباشه اصلا بقیه اجزای چهره هم درست در نمیان، چون واقعا چشم مثل یه مبدا عمل میکنه. ببینید من بخوام جایگاه چشم اینجا توی صورت نشون بدم، اول یه خط میکشم. این بستگی به این داره که صورت من، اون چهره که دارم میکشم تو چه زاویه‌ای، آیا سر مستقیمه یا خم نگه داشته. خب پس اول میام یه دونه خط میکشم، فرض بر این میذارم که این چهره کاملا داره مستقیم رو نگاه میکنه. میام، حالا فکر کنید خطای من تا اینجاست، اینجا مرزش رو مشخص کنم. میام اینو تقسیم بر 2 میکنم، همینطور چشمی ها. لازم نیست از خطکش بیاید استفاده کنید. خب وسطش اینجاست، اینجا وسط سر منه. خب و من نمیدونم اصلا اینو باید تا کجا ادامه بدم، پس تا همینجا ولش میکنم فعلا. فقط میخوام جای چشم ها مشخص بشه. میام اینجا یه چشم سوم میکشم، دقیقاً وسط، اینجا در واقع بین 2 تا ابرو میشه، وسط صورته. یه چشم سوم میکشم. حالا چه اندازه بکشم اینو؟ ببین نگاه میکنم به عکس مدلم. خب اگه مثلا شبیه اینه، مثلا اون مدلی که دارم میکشم فکر کنید اینه، خب میام به اندازه چشم خودش اینجا چشم سوم میکشم. چشم خودش چقدره؟ اگه چشمی باز نمیتونید، میتونید این اندازه رو درارید، میتونید از مدادتون هم استفاده بکنید. ببین انقدر. خب پس من انقدر رو میارم اینجا. خب تا اینجاست. پس من یه چشم سوم که به اندازه چشم مدلم هست اینجا میکشم. خب حالا چشمای دیگه کنار این چشم سوم میافتن، دقیقاً به اندازه همین، به اندازه همین چشم. برای کشیدن عنبیه هم ببین نمیام از اینجا بکشم. خب مثلا اینجوری نمیام یه همچین چیزی، یا مثلا یه دایره بیام توی این چشم بکشم. این اصلا غلطه. عنبیه به این شکل قرار نداره. اگه این کره چشم باشه، عنبیه یکم باید بالاتر کشیدم. اگه مثلا این کره چشم باشه، عنبیه اینجاست مثلا. خب پس من میام این عنبیه رو، خود عنبیه رو به صورت یه دایره کامل میکشم. میبینید اینقدر با یه همچین حالتی ما میبینیم از اون در واقع پنجره چشم مشخصه. عدسی چشمم همینطور، بیشترش میفته بیرون چشم و یه مقدارم که بالای پلکه. لثه چشمم فراموش نکنید. مژه ها از روی پلک شروع میشه، نه از لثه. از اینجا شروع میشه. من دیگه نمیخوام اینجا جزئیات رو بیام بکشم. فقط ساختمون در واقع ساختار چهره رو، جایگاه هر کدومشون رو میخواستم که روی صورت بیام نشون بدم. معمولا سایه پلکا روی چشم ها میفته تو این قسمت. خب حالا چشم بعدی رو میام دوباره از اینجا شروع میکنم کشیدن. یه خط راهنما میکشم که این چشم خیلی بالاتر یا پایین تر از این یکی در نیارم. خب یه اندازه گیری هم بکنم، انقدر بود.
میبینید تماما دارم با این خطوط راهنما اندازه گیری میکنم و اینا رو با هم دیگه میزون میکنم. داخل در واقع سفیدی چشم و کره چشم حتما سایه بزنید. همینطور سفید رها نکنید چون سفید نیست، واقعا سایه داره. و اینکه خب الان فاصله چشم ها مشخص شد. ببین خیلی ها شاید مثلا دارن آموزش میدن طراحی چهره رو، میگن که به اندازه این چشم ها، مثلا چشم خود مدل 2 تا چشم بیا این بر، خب انقدر. بعضی ها میگن 1 چشم و نصفی بیا این بر، ولی من اینو نمیگم چون واقعا این توی هر چشم، تو هر چهره متفاوته. خب و شما اصلا نگاه کنید به اون در واقع تصویرتون، به اون عکسی که دارید از روش میکشید، ببینید اون چه جایگاهی داره. مثلا اینو نگاه کنید، حالا نمیدونم اینجا واضح باشه یا نه. الان این تقریبا میشه گفت به اندازه، ببینید یه قسمتی هم مو اومده روی شقیقه، روی قسمت گیجگاه مو اومده. خب اگه اون مو رو در نظر نگیری، آره شاید بیشتر از یه دونه چشمه، یکم بیشتر، ولی بازم توی همه چهره متفاوته چون من خیلی دقت کردم. حالا من همیشه در واقع این قسمت گیجگاه که مو رشد کرده و سیاهه اونو در نظر نمیگیرم، من فقط این قسمتی رو در نظر میگیرم که پوست صورت مشخصه. خب میبینم که الان این قسمت، باز آرایش این دختر رو حساب نمیکنم، خط چشمی که کشیده و چشم این برتر اومده اونم حساب نمیکنم. خب اینقدر هست. خب با اندازه چشمش اگه بسنجم میبینم تقریبا به اندازه چشمشه، ولی کماله نه به اندازه، مثلا اندازه 2/3 چشم خودش. اینجا من باید جا خالی بذارم. الان تو این مدل اینطوریه، ولی شاید توی مدل دیگه کاملا متفاوت باشه. من یه مدل دیگه الان پیدا بکنم، اینم باز یه مدل فانتزی، حالا مدل واقعی نیست، خود چهرهش کمی فانتزیه. مثلا اینو ببینید، اگه آرایشش رو در نظر نگیرم، دقیقاً از گوشه خارجی چشم شروع کنم این اندازه رو بگیرم، خب اینقدر هست که اینم میشه گفت آره اینم به اندازه تقریبا 2/3 چشمشه. خب حالا این مدلی که انجام میدم، میدونید شما نگاه کنید به اون مدلی که دارید کار میکنید، بعضی این فاصله خیلی کمتره، حالا توی بعضی چهره این فاصله خیلی بیشتره. خب طرف چشماش ریزه، چشماش کوچولوه، خب این فاصله خیلی بیشتره. یکی چشماش درشته یا اصلا صورتش هم پهنه، کلا صورت خیلی پهن و گرده، خب این فاصله زیاده. پس باید نگاه کنید به اون در واقع تصویرتون. خب اگه منم به صورت پیش‌فرض اینو به اندازه 2/3 چشمش در نظر بگیرم، اینجا میفته. از اینجا دیگه من باید صورت رو تمومش بکنم. و اینکه معمولا 2 تا چشم چپ و راست یکی نیست. خب این باعث میشه حتی این فاصله هم یکی نباشه تو 2 سمت صورت. یه طرف گاهی فاصله بیشتره، یه طرف کمتره. خب حالا گاهی هم اینطور پیش میاد که واقعا فاصله چشم اون مدل خیلی زیاده و به اندازه یه چشم خودش نیست. پس شما همه اینا رو در نظر بگیرید، همه چهره‌ها به صورت استاندارد که نیستن. خب اگه من به اندازه یه چشم خودش به صورت عمودی بیام پایین، اینم باز به صورت پیش‌فرض و قراردادیه ها، تو چهره‌های مختلف متفاوته، و 2 تا چشم خودش بیام پایین، اینجا معمولا میشه جایگاه بینی. پس دومین اشتباه این میتونه باشه که جایگاه بینی رو مشخص نمی‌کنید، میید از همون ابتدا شروع می‌کنید پره ها رو کشیدن و اصلا نمیدونید آیا این درست کشیدید، این جایگاهش همینه، بینی کوتاه نشه یا بلند نشه. پس دومین اشتباه اینه که جایگاه بینیتون رو درست نمیاد مشخص کنید. اگه چشما رو درست بکشید، بینی هم طبق اون درست در میاد.
اگه از همین گوشه چشم یه خط بیام پایین، اینم باز به صورت پیش‌فرضه، اکثرا چهره‌ها به این صورته. شاید مدلی که کار می‌کنید بینیش زیادی پهن باشه و از این قانون پیروی نکنه، در اون صورت شما پهن‌تر بکشید، ولی معمولا به این صورته. خب پره‌های بینی دقیقاً تا این گوشه چشم میان پایین. زیر پلک پایین یه همچین حالتی داریم، تو همه چهره‌ها این هست. خب یه افتادگی، در واقع این همون حدقه چشم دیگه که خودشو نشون میده. اینو مشخص کنید، این خیلی کمک میکنه که بینیتون یهو کوتاه و بلند نشه. ببین شما این اندازه‌گیری ها رو که میکنید بازم چشمتون به اون عکستون باشه. خب چشمی بسنجید، ببینید آیا حس نمیکنید کوتاه‌تره یا بلندتره. خب اینا رو چشمی بسنجید. خب حالا پره های بینی رو من از اینجا دقیقاً قرار میدم، یعنی سوراخ های بینی دیگه باید بیفته رو این چشم آخری که اینجا مشخص کردم. سومین اشتباه اینه که باز جایگاه لب رو درست مشخص نمی‌کنید. چطور باید این کار رو انجام بدیم؟ جایگاه لب معمولا لب‌ها تا این قسمت میان پایین. این عنبیه رو می‌بینید، این قسمت یعنی بین عدسی و این دور مشکی عنبیه، معمولا تا اینجا لب میاد پایین. بازم توی چهره‌های مختلف متفاوته و اینکه اصلا حتی تو دو طرف صورت متفاوته. شما هر چهره‌ای طراحی بکنید می‌بینید که این در واقع مثلا یه سمت لب تا اینجای چشم اومده، اون یکی لب تا این قسمت، مثلا تو عنبی هم نرفته. خب من چهره زیاد کشیدم، خیلی، اصلا واقعا شمارش دیگه دستم نیستش، چند صد تا باشه اونا که به صورت تمرینی یا سفارشی انجام دادم. تمام چهره ها چپ و راستش متفاوته، تمامشون. تنها چهره‌ای که چپ و راستش دقیقاً یکی بود، یعنی حتی ذره مثلا فرق نداشت، چپ و راست چهره میلیمتری با هم مساوی بود، چهره امبر هرد بود. اصلا خیلی عجیب بود. اونجا فهمیدم که طبقه در واقع آمار گزارش زیبایی که دادن، گفتن امبر هرد زیباترین زن دنیاست چون کاملا چهرش استاندارده و از قوانین زیبایی تبعیت میکنه و اصلا خلاصه پس و پیش نیست دیگه. من اون موقع حالا تو کار نقاشی چهره نبودم و برام خب عجیب میگفتم خب نه اون خیلی اصلا از اون خوشگل ترم. میدونی فکر میکردم خوشگلی اینه که مثلا طرف چشمای درشت داشته باشه، بینی کوچولو گیرا باشه. نه، همه زیبایی این نیست. ما یه زیبایی هم داریم که حتی اگه اون استاندارد و چهرت داشته باشه، حتی اگه یه چهره مثلا چشم معمولی، بینی معمولی، لب معمولی داشته باشی، ولی اگه دو طرفت کاملا قرینه و استاندارد باشه زیبا حساب میشی و واقعا زیبایی. میدونی این خیلی نکته عجیبیه. خب برای اینکه حالا این بدونم لبو من کجا باید بکشم، به اندازه یک چشم مدلم یه چشم اینجا میکشم و میام پایین. اینجا میشه اون هفت کوچولوی بالایی لبش. یه خط میکشم که لب بالا پایین نشه. چهارمین اشتباهت اینه که ابروها رو جاشو درست نمیکشی. خب چطور باید درست این کار رو انجام بدی؟ بازم نگاه میکنم، من همیشه برای کشیدن ابرو به مدل نگاه میکنم. مثلا اینو ببینید، این ابرویی که الان این مدل داره، ببین فاصله این قسمت رو دارم میگم، اینجا فاصلهش چقدره نسبت به این یک سوم پلک، این در واقع چینی که در واقع رفته تو حدقه چشمش، خب چرخیده رفته تو حدقه چشم.
این نسبت رو با این نسبت میسنجم من. نمیدونم الان اینجا توی ویدیو مشخصه. این نسبت رو با این میسنجم. میبینم خب این 1/3 اول پلک به اندازه نصف اینه، یعنی این قسمت 2 برابر اینه. پس میام یه همچین اندازه‌ای هم برای مدل خودم در نظر میگیرم. خب این قسمت 1/3 اول پلک، 2 تای اینو میرم بالا، یه دونه، 2 تا. پس این تاج ابرو در واقع اینجا میفته با یه همچین شیبی. همینطور اینجا این قله ابرو رو میبینید، یه خط میکشم، گوشیتون هم صاف بذارید اون عکس رفرنستون. یه خط اگه بکشم میبینم که تقریبا تا گوشه، تا گوشه خارجی چشم اومده پایین. پس منم از این گوشه خارجی چشم یه خط میکشم، اینجا باید باشه اون قله ابرو، و یه خط صاف میکشم از گوشه داخلی. اینجا معمولا قسمت متراکم ابرو، پرپشت ابرو، یه کوچولو هم همیشه ابرو میره به این سمت، ولی این قسمت ها دیگه کم پشته. خب پس قسمت پرپشت و متراکم معمولا از این گوشه داخلی اشکدان چشم شروع میشه. پهناش هم همینطور، پهنای ابرو رو میتونید با اندازه چشم بسنجید. الان من اگه با مدادم اینو بخوام اندازه بگیرم، خب ببین تا اینجا اومده. خب ببینم تقریبا به اندازه پهنای چشمه، ولی تو این قسمت ها اگه اینجا رو بخواید در نظر بگیرید، آره به اندازه نصف چشم، نصف پهنای چشممه. پس اگه این چشمم باشه به اندازه نصفش که انقدر هست، خب دقیقا درسته، همون اندازه که کشیده بودم. پنجمین اشتباه اینه که اصلا اون فرم صورت، دایره صورت رو درست شاید نمیکشید. همه قسمت ها رو خوب انجام میدید ولی صورت لاغرتر یا توپلتر یا درازتر در میاد. خب چی کار بکنیم؟ ببین اگه من این عکس حالا مدل قرار بدم، یه سایه زیر لب دارم، معمولا همه چهره ها اینو دارن. خب اینو بیاید مشخص کنید. بعضی از چهره حالا این سایه داره اینجوری کامل، ولی بعضیا این توپلی چونه یه همچین چینی در واقع میندازه، یه تاقچه ایجاد میشه. این تاقچه ها رو بیاید مشخص کنید. این خیلی کمک میکنه چونتون کوچیک یا بزرگ در نیاد. حالا به صورت چشمی نگاه میکنم، ببین اندازه چونم خب تقریبا به اندازه لبه، پایین این تاقچه ها رو حساب میکنم به اندازه این لب فکر میکنم به پهنای این لب باشه. ای بابا، خب آره تقریبا به پهنای، به ارتفاع لبه در واقع، یعنی تا اینجا. و فکر نکنید چونه رو بزرگ کشیدید، به خاطر اینکه توی کارتون سایه اومده. شما اون جای سایه هم در نظر بگیرید. یه خطای دیدی اصلا ایجاد میشه. معمولا از اینجا چونه یه گوشه‌ای داره به این حالت، مگر اینکه ژل زده باشه این گوشه از بین رفته و تیزه چونش. یه فرو رفتگی تو این قسمته. خب ببین این فک رو نگاه کنی، زاویه فک رو میبینی دقیقاً. حالا این سرش کمی خمه، اگه سر صاف باشه دقیقاً گوشه های لب خب میاد تا این در واقع زاویه فک. پس اگه یه خط بکشم، گوشه های لب باید اینجا بیفته و از اینجا به بعد صاف نمیرم بالا. بعد این یه کوچولو اینجوری باز میشه، یعنی اینجا یه زاویه باز داریم. اینجا یه فرو رفتگی داریم، استخون گونه اینجا بیرون زده، اینجا یه انحنای خیلی ریز داریم. حالا اگه اون چهره چاق نباشه اینجوری میشه. خب برای اینکه جای اون قسمت که موهای سر در اومده اون رو مشخص بکنیم،
اندازه بینی رو میگیرم تا بالا، نه ها، ببین تا بین دوتا ابرو اندازش رو میگیرم و یکم از اون میرم بالاتر، یعنی از قد بینی کمی بالاتر هست اون قسمتی که موها رشد کردن. ببینید وقتی میخواید موهای سر رو بکشید، دقیقاً از این خطی که اینجا مشخص کردیم از اینجا نیایید بکشید اون قسمت متراکم رو. الان ببینید معمولاً اگه مو بالا باشه ما یه قسمت متراکم داریم، خب که موها مشخصن، تیرگیش کاملا. یه قسمتی هم داریم روی پیشونی که یه سری موهای ظریف هست اومده پایین. خب اینو هست، این توی همه چهره ها این هستش. پس شما نیاید دقیقاً از این قسمتی که مشخص کردیم اون قسمت متراکم مو رو بکشید و بقیه رو موهای ریز رو بیارید اینجا. اینطوری پیشونیتون اصلا کوتاه میشه این پیشونی. خب شما یک کم بالاتر از اون خطی که مشخص کردید موها رو بکشید، خب و برای موهای ریز جا داشته باشید. بعد این موهای ریز رو این پایین بکشید. حالا اگه حس کردید پیشونی خیلی بلنده میتونید اصلا بیارید پایین. میتونید این موها رو قسمت متراکمش رو پایین تر بکشید. میدونی اگه جا کم بیاری در واقع نمیتونی درست کنی، ولی اگه اینجا جا زیاد داشته باش، پیشونی بلند باشه، میتونی درستش کنی. خب اینم از این آموزش. امیدوارم برات کاربردی بوده باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتی، برات کاربردی بوده، ممنونت میشم اگه این ویدیو رو لایکش بکنی، نظرتو حتما برام کامنت کن و اینکه کانالم اگه دنبالش نمی‌کنی حتما دنبالش کن. اون زنگوله کنار دکمه سابسکرایبم بزن که هر ویدیویی که آپلود کردم اولین کسی باشه که میبینه ویدیو رو.